خب ما شروع کنیم، بقیه بچه هم هر کی اومد وسط اوکیش میکنیم بیاد. ببین این جلسه یکم طولانی میشه چون سه تا بازار رو میخوایم بررسی کنیم. این زوم هم 40 دقیقه است، یعنی بعد 40 دقیقه میبندم، دوباره لینک میذارم، تشریف میارید و وسطش هم حالا استراحتی لازم خواهد بود دیگه. فعلا از بازار اول فارکس شروع بکنیم، بعد کریپتو، بعد میریم بورس ایران. برای اول از شاخصهای سهامی من شروع میکنم. هر سکشنمون یعنی فارکس تموم شد یه فرصت میذاریم که دوستان سوالی اگه داشتن بپرسن. از شاخصهای سهامی من شروع میکنم. اول بریم سراغ S&P. از S&P 500 شروع بکنیم، ببینیم که اوضاع چطوری هست. خب طبق معمول اول ببینیم که قراره که چی بشه و چی نشه. تارگت های اصلیمون رو مشخص بکنیم. ببینید با گذشته دیگه بیشتر از من این 20 نمیرم عقب. برای S&P همینقدر کافی هست. میایم این انوتیت. ببینید ما از اینجا که حرکت رو شروع کردیم یک اومدیم، این یک رو یک سیمتری براش بگیریم که اینه سیمتری. خب این سیمتریش افتاده 7700، یعنی تا به این نرسه ما دیگه منتظر کراش بزرگی چیزی نیستیم، یعنی انتظار نداریم که یه مثلا همچین کراشایی دوباره رخ بده فعلا. پس فعلا هدف اصلی 7700 هست در این بروکر. به صورت لوگاریتمی هم داریم نگاه میکنیم به چارت. خب اینا رو که متوجه شدیم، پس هدف اینجاست. برای رسیدن به اینجا شما باید لانگ باشید و هر وقت که بازار ریخت منتظر لانگ میمونید، یعنی در تایم بالا منتظر این میشید که براتون یا نقضی در نزول رخ بده، همون چیزی که من بارها دارم تکرار میکنم، یا یه بیس رالی شکل بگیره، کارش تموم شه و بره به سمت بالا. اون وقت شما میتونید وقتی این رو زد، این یکه، این دوه، این سه، اینم یه یک بزرگتر، اینو تو دایره میذارم که این پایین میشه دو خودش. وقتی این یک دو وسطش اومد بالاش رو زد، شما مطمئن میشی که اینجا دیگه تموم کار و بازار اصلاح که داد، دوباره همین کاری که گفتم، همین کار رو حالا تو این اصلاح دنبالش میگردید، لانگش بکنید، لانگش بکنید برای دوباره سقف رو زدن. خب اینم از این. پس همه چی مشخصه. هفته پیشم تو جلسه آخری که گذاشتم یوتیوب اینا رو کامل توضیح هم دادم. اگر صدای من یکو قطع شد یا اتفاقی افتاد صبر بکنید تا برگردم، اینترنت ها زیاد اوضاعش خوب نیست. خب پس 7700 شد تارگت اول. از طرفی از اینجا، از جایی که تقریبا هممون با هم بودیم، البته ماها از اینجا بازار شروع کردیم، با هم بودیم، نمیشناختیم همو، کم کم با هم دیگه آشنا شدیم اینجا کلا جدا شدیم و اومدیم برای خودمون یک روش دیگر رو توضیح دادیم، همین چیزی که الان داریم راجبش حرف میزنیم. خب این میشه. حالا اینو من پاک کنم. حالا از اینجا که شروع شده دوباره بازار یه یک نارنجی ساخت، بعد اومده یک آبی ساخته، دو آبی ساخته، رفته سه آبی، اومده همش رو بسته، شده دو نارنجی. حالا
این دو نارنجی ما دوباره باید براش سیمتری بگیریم، یک دو نارنجی رو بگیریم بذاریم روی یک نارنجی. خب میبینید چیزی که هست، تارگتی که به ما داده چنده؟ 7222 که البته اینو من باید نارنجی بکنم چون این یک دو نارنجیه، این میشه نارنجی. پس یک دو داریم، یک دو نارنجی داریم. ببینیم میخوام قدم به قدم بریم جلو. پس این مینیموم سیمتریش افتاده اینجا، ماکسیموم سیمتریش افتاده 8453 که معمولا این مینیموم سیمتری که گرفتیم رو بالاش رو رد میکنه و احتمالاً هدف نهایی S&P در این ترندی که شروع کرده 8450، بعدش دیگه میریم به سمت پایین دوباره تا چی بسته بشه؟ تا مثلا این رو دوش رو بدیم یا چون الان در سیمتری مینیمومش میرسیم اینجا، خب احتمالش هست که ما بیایم یک اصلا جدید بسازیم، یک جدید، ولی احتمالا دو میشه، این دو میشه، احتمالش هست این دو بشه. ببینیم که چی میشه. وقتی به اینجا رسید میتونیم راجبش حرف بزنیم، الان نمیتونیم دقیقا بگیم که چه اتفاقی میفته. به اینجا برسه ببینیم شرایط مارکت چطور هست. یک لحظه انگار قطع شد نتم، حالا دوباره برگشت. صدای من هم اینجوری شده باشه برات. وقتی به اینجا رسید، دوستان صدای من داری؟ یکی از بچه ها بگن، چون اینجا 4 تا قطع میشه، احتمالا نتم هم قطع. بله استاد صداتون هست و چت ننویسین چون من چت نمیتونم ببینم. اگه مشکلی بود مایک باز کنید بگید. وقتی به اینجا رسید، اگه اینجا اصلاحی که داد از این اصلاح بزرگتر نشه، میتونه اینجا یک جدید بسازه دوباره بره بالا. یعنی تا بالاش رو نزده ما میگیم این رو میده، ولی اگه بالاش رو که بزنی که هیچی. فعلا اینا اصلا الان مهم نیست، شاید یه سال دیگه طول بکشه به اون بالا برسیم. پس فعلا به فکر باید لانگ باشیم به سمت بالا. این برای S&P تایم بالاش. حالا میایم این رو ریز بکنیم، بیایم از تایم پایین تر ببینیم ما الان داریم چیکار میکنیم. دقت بکنید از این پایین که شروع شده یه یک سفید هست اینجا، بعد یه دونه یک دو هست که این تو این کندل دیلی دیده نمیشه. بذارم 4 ساعته دیده بشه، 4 ساعته احتمالاً دیده بشه. بله این جاش رو اول کامل ببینید چیه منظورم. اینجا یه یک بزرگ سفید داریم، بعد یک زرد، دو زرد، بعد رفته بالا. حالا ادامهش رو با همدیگه نگاه بکنیم. کاش دوستان همشون یه وقت می اومد، ای وسط میرن و میان، تمرکز به هم میخوره. خب الان بعد این دو زرد چی شده؟ یه یک نارنجی شده، یک آبی شده، دوباره یک قرمز شده، بعد یک دو قرمز. این یک دو قرمز اومده اینجا یک سبز جدید دوباره داده، رفته بالا دو سبز داده. خب پس یک دو قرمز با یک دو سبز تبدیل شده به دو آبی. بر اساس مینیموم سیمتری این تصمیم رو گرفتیم. دوباره اینجا اومده یک بنفش، دو بنفش داده، اومده زیرش رو زده، یک بنفش رو دوباره یه سایکل بسته. پس این دو آبی که اینجا بوده شده دو نارنجی، یعنی 3 آبی داده. الان یک دو نارنجی داریم و بعد که اینو زده اومده رفته این سقف رو زده، یعنی اینکه این سایکل بسته شده، نباید این زیر بیایم فعلا. پس این زیر نباید ببینه، زیر 6500 نباید S&P بیاد. ببینید اینا رو معادل تو داو جونز و نزدک هم میتونی قرار بدیم. راجع به اینم من صحبت میکنم براتون در ادامه که چی کار بکنید. یعنی شما تحلیل اصلیتون رو S&P بذارید، نه رو داو جونز یا نزدک. تحلیل اصلیتون رو روی S&P بذارید. حجم S&P از نزدک بیشتره، نزدک از داو جونز بیشتره. یعنی داو جونز یه جوریه که روش بازی میکنه.
شما بهتره تایید رو از اینا بگیرید، رو اونا ترید بکنید. خب الان داریم میریم برای 3 نارنجی. خب هدفی هم که داریم براش 7200. یه مینیمم سیمتری پیدا کردیم، گفتیم اینجا نارنجی 7200. یعنی انتظار داریم که بازار از اینجا برگرده بره این 7200 رو ببینه، بعدش حتی احتمال داره و حتی میتونه بیاد این پایینم بزنه، بشه 3 نارنجی و بشه 3 زرد و بشه 2 سفید و بعد دوباره برای 3 سفید حرکت کنه بره به سمت اون 8500 که بهتون گفتم. دیتا هم داره اینو تایید میکنه. اوضاع اشتغال خرابه، دیتای 2 روز پیش. امروز هم تورم اومد، اوضاع تورم خوبه، تورم کاهشی شده. 3 بود پیش بینی، 2.7 اومده، 2.6 اومده. هم ماهانش هم سالانه، هم سالانش هم سالانه خالصش، هر دوتا کاهش رو داره نشون میده و این به خاطر همین قیمت نفتی است که خیلی پایینه. ولی مواد غذایی و اینا اونجا گرون شده مثل ایران، هیچ فرقی نداره. ولی در زمینه نفت که ارزونه، بنزین هم براشون ارزونه. پس این دوباره صعود در نظر داریم. از طرفی در این ریزش یک ساخت اومد رفت بالاش رو زد. یادتون باشه اینجا باکس هم گذاشته بودم، اینجا صحبتش رو کردیم، گفتیم این میاد این بالا رو میزنه بعد میشینیم. اگه اینجا رو زد تایید داد، وقتی بازار میفته دنبال باید لانگ باشیم. الان کل چیزی که هست اینه، ما یه دونه 1-2 نزول داریم که نقض شده، یه 1-2 نزول داریم نقض شده. من یه 1 سفید میذارم کل حرکت از این پایین تا این بالا 1 شده. الان تو نزولشیم، این نزول هر جا تموم شه یا نقض بده ما باید دنبال لانگ باشیم، لانگش بکنیم که این یک لانگ شیرین خواهد بود. یعنی برای دوستانی که به خصوص پراپ دارن، این رو اگه جای خوب بگیرن دیگه ولش بکنن کافیه براشون، یه مثلا 5% راحتی میده. خب و اگه یه جای بهتر بتونن بگیرن، میتونه اینو 1/10 1/20 هم ببرن، بستگی داره ورودشون چطور باشه. خب پس یه 1-2 نزول داریم نقض شده، حالا که داره میاد پایین باید دنبال لانگ باشیم. یه 1 جدید اینجا داره، دوباره برای ما یک سیمتری صعودی داره میده اینجا رو، که این اگه کف رو پیدا بکنیم فکر کنیم همینجا کفه، این رو میدی که تقریبا میفته اون بالا، که البته از اینم بالاتر خواهد رفت. یعنی معمولا دوبل سیمتری رو میره، احتمال داره اینجوری حرکت بکنه بعد بیاد بره پایین. این برای S&P. حالا بیایم این نزول رو حالا بررسی کنیم. ببینید دارم قدم به قدم میرم جلو. مدل این که چجوری من اصلا ترید میکنم هم یه جوری دارم بهتون نشون میدم. میام توی یه بروکر دیگه که شمارش تایم پایین رو دارم، نمیبینم اون بالا رو به خاطر این. آها خب این S&P. خب الان این سقف، اولا سقف دست نیویورک اوکی، کف دست آسیاست. دیشب بازار اینجا بسته شد اومد پایین، ژاپن اینجا رو ساخت، از اینجا لندن شروع کرده آورده بازار رو به سمت بالا. پس کف دست آسیاست، احتمالش هست اینجا زده بشه که جمع بکنن بعد بره بالا. از طرفی میام شمارشامون رو میبینیم، اصلا کاری نداریم این کف دست کیه، چون خیلی وقتا این کف ها میمونه بعدن زده میشه. حتما قرار نیست امروز بزنه فردا بزنه، شاید اصلا کلا بره بالا بعد تو برگشت مثلا 6 ماه دیگه بزنه، 3 ماه دیگه بزنه. در ریزش یه 1 سفید داریم اوکی، مینیمم سیمتریش رو اومده، بعد از 1 سفید 1 زرد ساخته، 2 زرد ساخته، اومده اینجا یه بیس ساخته اوکی. اینا رو داشته باشید. این رو هم ببینید سیمتریه. من این رو اینجا بذارم، اینو ببندم. خب ببینید ما از این 1 زرد تا 2 زرد رو بگیریم،
بذاریم مینیموم سیمتری. این وقتی اینجا برگشت به این سمت بالا، من دیروز احساس یعنی حدس رو زدم چون به مینیموم سیمتری نیومده دوباره بریزه، که بازار همین کارم کرد، ریخت. این مینیموم سیمتریش بود، این ماکسیموم سیمتریش بود. پس سیمتری های یک دو زردمون رو پاس کرد. از طرفی اومده اندازه این و اندازه اینجا اصلاح رو به بالا انجام داده. پس من الان حق دارم بگم این پایین شده 3 زرد و 2 سفید، شده 1 2 سفید، 1 2. خب حالا ای داده بیداد، اون یه بار باش همه بیا. خب پس یه دونه 1 دارم، یه دونه 2 دارم، یا باید بیاد این بالا رو بزنه که به من بگه دیگه 3 سفیدی نداریم، نمیخواهیم، که من بتونم در ریزش بعدیش لانگ بکنم، یه استاپ اینجا بذارم، یه تیپی بذارم 7222 و بگم آقا این بازار میره بالا و برای من مثلا یه 1 به 2 یا 1 به 3 قطعی میده. حتی اون وقت میتونم یه ریسک بزرگم هم بکنم، ولی فعلا این کار رو نکرده. پس 2 تا سناریو بیشتر نداریم. سناریوی تایم بالا دارم میگم، یا میاد اینو میزنه میاد اینجا لانگ میریم بالا، یا از همینجا میاد مثلا این پایین، بعد 3 رو که داد میریم بالا. دوبل این یک اولیه که دیگه الان مهم نیست. الان سیمتری هایی که فعال میشه برای ما اینه، این 1 2 سفید رو میگیریم میذاریم اینجا تا نقض نشده. بازار حق داره بیاد اینجا 6669 بیاد اصلا زیر اینم بزنه این نود رو، بعد حرکت کنه بره بالا، مگر اینکه این سناریو بشه، این سناریوی نارنجی که من قرمزش کنم جداش هستم. خب یه احتمال دیگه هم هست. ببینید این وسط، ما الان وسط بازار، این میتونه بیاد اینجا بعد بریزه بعد بره بالا. یعنی ببینید وسط روند رو نمیتونید شما تصمیم خاصی بگیرید. میتونه بیاد اینجا بعد بره بالا، میتونه بیاد اینجا اصلا الان یه بیس بسازه دوباره بیاد اینجا بریزه بعد بره بالا، یعنی نیاز به زمان داشته باشه. میتونه تو رنج بمونه، ولی تا زمانی که اینو نزده یا این پایین سیمتری رو نرسیده، ما قطعا نمیتونیم بگیم که کار کجا تموم شد و بر اساس اون باید تصمیم بگیریم. حالا بیایم برای این پایین رو بررسی کنیم. این صعودی که کرد چی بوده؟ ببینید الان بخوام 1 دقیقه نگاه بکنیم، اینجا میبینید پایین 1 داده، اینجا اومده 2 شده، اینجا اومده 3 شده، 1 شده، دوباره اومده 2 داده، 1 2 داریم، پس 1 2، بعد دوباره 1 داریم، اینجا 2 شده رفته بالا، 3 شده اومده پایینش رو زده، 1 2 3 و دوباره 1 جدید شده. چون فکر نمی‌کنم اندازه این اصلاح داده باشه، بذارین چک کنیم اشتباه نشه حرفم. نه نداده اندازش. پس اینجا 1 2 3 یه 1 داریم، یه 2 داریم، یه 1 جدید داریم، دوباره 1 داریم، بعد بذار ببینم این چی شده. این از این بزرگتره؟ نه از این بزرگتره، آره. نه اینم زده، پس این میشه 2، این میشه 3، این میشه 2، این دیگه رنگ شد چون طی بعد عوض کنم نمیکنم، شد 2. پس 1 2 1 2. حالا میام اینو اندازه میگیرم،
این آیا از این بزرگتره یا کوچیکتره؟ کوچیکتره. این شده اینجا یک، این کلا میشه یه دونه یک. پس بقیه رو پاک کنیم، کلا یه دونه یک داریم. و سیمتریشو میگیری. آها، سیمتری دوبل این بالا شد ولی سیمتری مینیمومش این پایینیه شد. حالا چیکار میکنیم؟ میایم میگیم که اینجا که شروع شده یه یک داده، اومده یه دو شده، رفته بالا شده سه. پس این دو رو داده، این میشه یک دو. دوباره اومده اینجا یه یک داده، یه دو داده، نود سه یه دو نوده یک دو، این میشه سه که اومده زیرش رو زده، این کلا شده یه دونه یک. پس اگه بالای اینو بزنه اینجا استاپ این حرکت هست و باید لانگش کرد. حالا اینو میریم تایم بالا، تایم 15. خب اینجا میذاریم چی؟ اینجا یه دونه یک میذاریم و اینو میذاریم سفید. خب 10 دقیقه مونده، ما هم بیشتر وقت نمیخواد اسم. این میشه یک، اینجا یه دونه خط میندازیم، میگیم بالاشو که زد، این به ما میگه یه یک داریم. و اون وقت سیمتریش چی میشه؟ یه دونه از این پایین تا این بالا میگیریم، این میشه مینیمومش، میذاریم مینیموم سفید. یه دونه هم میذاریم چی؟ این چی اومد؟ اینو بخواستم. یه دونه هم دوبلش. این احتمال هست که نقض بکنه، اینم دوبلشه که افتاد اون بالا، یعنی احتمالش هست که بر اساس دیتایی که امروز و پریروز اومده این نقض رو به ما بده، یعنی این حرکت انجام بشه، بیاد بره بالا، اینو نقض بکنه، بیاد پایین، مطمئنا دو اینو میده و دو اینو اگه داد شما دوباره یه پوزیشن داری، یعنی یه دونه اینجا میتونی بگیری، استاپو بذاری اینجا اگه بالاش زده شد و بیای با از این مینیموم به سمت بالا خروج بزنی و ول کنی. بازار شاید بیاد بره تا این دوبلم برسه، نزدیکش میاد، میدونید به خود دوبل در یک اول نمیرسه. و این دوباره که افتاد شما دوباره یه لانگ میگیرید، اینو استاپ میذارید و بهاش برای سه میرید که معمولا بهترین پوزیشن این پوزیشن دوم هست. پوزیشن اول شاید ریسک به ریوارد نداشته باشه ولی اطمینان خاطر داره. این پوزیشن اول که دارم اینو میگم اطمینان خاطر عوضش شما دارید. خب بهتون این 7 میده ولی معمولا این بالا رو هم میزنه، یعنی احتمالا یه یک به یک یا یک به دو رو به شما بده ولی خب پوزیشن خوبی میشه. دوباره اونم میتونید ورود خوب داشته باشید، نگاه بکنید به اتفاقی که از اینجا داره میفته. اگه اینو زد ببینید با چه ساختاری اومده، اگه خود اینم اومد یه یک ساخت مثلا رفتی بالا، دوباره یک ساخت این بالا رو زد رفت بالا، برگشت منتظر شید یک دو دوم رو بگیرید با استاپ کوچیکتر که تا اینجایی که میاد اون وقت این بهتون یک به چهار میده، وقت این پوزیشن بهتون یک به چهار. یا ببینید ساختار چی تشکیل میشه، شاید بیاد اینجا یه یک بسازه، بیاد اینجا دو کنه اصلا، بیاد این پایین لانگ بشه برای اینجا سه. دوباره اینجا باید منتظر شیم ببینید که میخواد چیکار کنه، این بالا رو میزنه یا نه. اگه نزد حواستون باشه به ریزش، تو ریزش نقض اتفاق افتاد ورود کنین دوباره، اگه نقض اتفاق نیفتاد همینجوری داره میاد پایین ولش کنید بذارین بیاد، ببینید اینو نقض میکنه، یعنی این کار رو میکنه یا نه. اگه نقض کرد چه بهتر، بشینین کنار، یه سیمتری از این یک دو سفید دارید، یک سیمتری از این ریزش دستتون میگیره، این پایین در فصل مشترکش میشینید، یه هفته دیگه دو هفته دیگه مهم نیست شما یه لانگ میگیرید، اون وقت یه ریسک ریوارد عالی تا 7200 دارید. شما لازم نیست همیشه ترید کنید، شما وقتی ترید میکنید که
از لحاظ این سیستمی که باهاش کار میکنید فرقی نداره، یکی میخواد هر چی میخواد کار بکنه کار بکنه. روش تحلیل مهم نیست، مهم اینه که شما فرصت طلبی بکنید، یعنی در بهترین جای ممکن ورود بکنید که ورود بهتون داده باشه. ولی من کلا فکر نمی کنم به سمت بالا بریم، فکر کنم اول میایم پایین ببینیم چی میشه. این شو برای S&P. الان از این 5 دقیقه مونده هنوز از این زوم. من بیام داو جونز رو ساختارش رو بهتون نشون بدم. ببینید داو جونز من پشت اصلا کاری ندارم، شما فکر کنید با پشت اصلا کاری ندارید. چیزی که الان هست رو ببینید. خب الان ببینید بازار اومده برای شما یک سفید این بالا ساخت، بعد یک زرد ساخته، دوباره دو زرد ساخته. خب اگه حواستون به این شمارش بود دیروز هم میتونستی سل بکنید، دیروز هم بازار زد بالا میتونستی سل بکنید، تهش این بود نقض میشد، شما استاپ میخوری ولی بهتون میگفت که این کف رو بستم و اون وقت شما میتونستی با خیال راحت لانگش بکنید برای 52,000 که صحبتش رو برای داو جونز انجام داده بودیم قبلا. خب الان چی داریم تو داو جونز؟ دوباره تو داو جونز میبینید که شما یه یک سفید دارید، یه یک دو زرد دارید که حتی به مینیمم سیمتریش نرسیده، این بالا رو هم نزده. خب میتونه این رو مثل همون S&P بیاد امروز اینجا و به شما بگه که من یه یک دو زرد یه بیس رالی میکنم تمام، بعد برم بالا. یک تحلیلش اینه. دومین تحلیلش اینه که آقا این اینجا دو سفید رو داده، چون اندازه همه اینا اصلاح به سمت بالا کرده، این میشه دو سفید الان عین S&P. یا باید بیاد این پایین سه سفید رو بده، یعنی به این سیمتری برسه، این سیمتری که بذاریم اینجا که حدودا میفته این منطقه پایین. خب یعنی بین این دوتا استراتژی که گفتم، یعنی یک دو زرد به اسرائیلی که میفته اینجا، اون یکی هم با این سیمتری یک دو سفید رو میذارید که خودم هم بذارم ببینید دارم چیو میگم. یک دو سفید، آها این میشه. خب فصل مشترکش کجا میشه؟ فصل مشترک این دوتا میشه اینجا. منتظر باشین که اینو بیاد. این هم که دیگه شمارش نمیخواد، این یه یک بزرگ، این بالاشو بزنه اصلا دیگه تردید نکنیم، ما این بالا رو هم میزنیم، این بالا رو هم میزنیم. این چیزی کرد. ولی S&P اون بر به شما زودتر میگه که این زده میشه یا نه. اینم در نظر بگیرید. شاید S&P اون بر دیگه کفی لازم نداشته باشه، ولی داو بیاد مثلا اینجا، S&P اون بر که این یک سعودی شد تایید داد رفت بالا، خواست اینجا اصلاح کنه که یک دو بسازه، این اصلاح برابر شه با اینکه داو بیاد اینجا، بیاد این پایین رو پاس کنه بعد بره بالا. این جاهاییه که دوستان استاپ میخوره. وسط های روند شما نباید کاری به بازار داشته باشید، شما جایی وارد میشید که مطمئن بشید. الان هیچ اطمینانی تو این بازار الانش نیست، یعنی الان میتونه همین پاشه بیاد اینجا، میتونه بره بالا و میتونه از هر دو طرف بهتون نقض بده و شما از هر دو طرف استاپ بخورید، هم سل کنید استاپ کنید، هم لانگ بکنید. اینجا لانگ فعلا اگه کسی بخواد لانگ بکنه استاپ همین، کار دیگه ای نمیشه با این کرد. خب 2 دقیقه موند، من این 2 دقیقه هم استفاده بکنم براتون نزدک رو نشون بدم، ببینیم نزدک ساختارش چیه، این رو هم بررسی داشته باشیم. ببینید نزدک اینجا یه بیس ساخته، بعد رالی کرده یک زرد، بعد یک قرمز، دو قرمز، اومده پایین سه قرمز، دو زرد رو داده در سیمتری مینیموم، هم زرد هم یک دو قرمز هم یک دو، ببخشید در یک دو قرمز بهتون سیمتری داده که من حالا قرمز نکردم زرد، همینه اینجاست و از همینجا دیروز حرکتش رو کرده. فقط فرقش اینه که نزدیک این پایینش دست خود نیویورک، میتونه نزدیک به سمت بالا حرکت کنه. بهترین جا اینه که اینجا رو بزنه. اگه اینو زد شما میگید آقا کف بسته است، بازار افتاد، با خیال راحت لانگ، همون چیزی که در مورد S&P هم توضیح داد. خب این دیگه الان بسته میشه اینجا.
میریم یه استراحتی میکنید، دوباره لینک رو من میذارم تو گروه، بیایم بریم برای طلا رو تحلیل بکنیم. خب بریم برای ادامه. قبل از اینکه به طلا برسیم اول یورو و دلار رو یه نگاه بکنیم، ایندکس دلار و یورو رو. کجا رفت یورو دلار؟ این چجوری اینو بذاریم که نه؟ آها. خب بذارمش 4 ساعته. ببینیم ما منطقه ای که برای دلار، برای اتمام این ریزشی که از این بالا اتفاق افتاده و حتی بالاتر، دیلی بذارم ببینید چی رو میگن، از اون بالا اتفاق افتاده، سیمتری مینیمومی که داریم و منتظرش هستیم، اون سیمتری اصلی که میخوایم، یعنی سیمتری ماکسیموم ما 95. ببینیم به 95 میرسه یا نه. الان انوتیت بیاد. خب ببین از اینجا که شروع شد این حرکت، یه حرکت کامل بوده، یک بوده اومده پایین. حالا باید ببینیم که آیا میخواد به سمت بالا اینجوری حرکت کنه بعد بیاد پایین، یا همین رو اینجوری ادامه بده به سمت پایین بیاد. اینو با یورو میخوایم بررسیش بکنیم، ببینیم که بر اساس یورو، با یورو بهتر میتونیم بفهمیم. میذارمش 4 ساعته. خب ببینید این بالا رو کار داریم، مثلا کاری به جاهای دیگه نداریم. از این بالا که یورو ریخته، از این بالا اینجا میبینید یه یک ساخته، یه دو ساخته، یه یک ساخته، دو ساخته، اومده بالای یک رو هم زده، پس این پایین رو بسته. بعد یه بیس ساخته، بالای بیس رو زده، رالی کرده. خب یورو اومده یه یک زرد ساخته، دو زرد ساخته، یک نارنجی ساخته، اومده رفته بالا، یه دو نارنجی برای ما ساخته. پس این بالا رو هم اسمشو میذارم دو نارنجی. دوباره دو تا کار میتونه انجام بده. دو تا کارش اینه که یا از اینجا زیر یک نارنجی رو نزنه، بره برای سه نارنجی ادامه بده مسیر رو، یعنی رالی رو ادامه بده. معمولا هم رالی ها اینجوری هستن. یا میتونه بیاد زیر این یک نارنجی رو هم بزنه بعد حرکت بکنه که اون وقت دو سفید میشه، یعنی این یک دویی که داشتیم، یک دو زرد با یک دو نارنجی میشه دو سفید و بعد حرکت بکنه. خب این الان اختلاف زیاده، یعنی شما اینجا رو استاپ بذارید بیاد بخوره بعدش هم باز میره بالا. پس باید چیکار کرد؟ شما باید ریزش رو نگاه بکنید. این جایی که از این بالا ریخته داره میاد پایین، بر اساس اون باید دنبال ترید باشید. خب از این بالا که ریخته من شمارش میذارم اینجا، یه یک زرد ساخته، میذارم ببین اینجاست، یه دونه دو زرد اینجا ساخته که بالا یک زرد رو نزد. دیروز که این حرکت رو رفت یورو بالا نتونست بالا این یک زرد رو بزنه. من اینو میذارم یه ساعته، اون نوده یک زرده قشنگ دیدش، نتونست بزنه. از طرفی این رو من زرد بکنم بنویسم مینیموم آقای سیمتری. ساقی ببخشید صداتون رو الان تصویر ثابت شده، الان درست شد، الان درست شد دوباره. الان من درسته؟ ریزش رو داشته میشمردی، اگه امکان از اولش بگید باشه اگه باشه دارین. باش. خب از این بالا یه یک زرد اومده، برگشته رفته بالا، دو زرد شده، نتونسته بالا رو بزنه، پس احتمالاً داره میاد سه زرد رو بده. مینیموم سیمتریش کجاست؟ ببینید سیمتری رو گرفتیم افتاده اینجا. بخوایم این رو با مستطیلم براتون نشون بدم چی رو دارم اندازه میگیرم، اینه مینیموم سیمتریش اینجاست. این چی بوده؟ این حالا نه، این غلط میشه، اینه. پس من بخوام یورو رو لانگ بکنم
الان یه استاپ دارم، استاپ هم این یک نارنجیه. اینو میذارم به عنوان یه دونه استاپ خوب. این رو هم پاک میکنم. میگم که یورو اگه اومد تو این ناحیه، خب، و برای من یه دونه یک سعودی ساخت و تایید داد، وارد میشم. مثل اینجا، مثل اینجا ببینید یه یک سعودی ساخت، اومده بالاش رو زد، رفته بالا، دوباره با به قول معروف با آرامش میشینید یه اصلاحی بکنه که بتونید با این استاپی که میگیرید شما اینجا بگیرید یا اینجا بگیرید، خیلی در ریسک به ریواردتون اثر میذاره. مثلا ببینید اینجا اگه اینجا وارد بشید، خب اینم استاپش، برای مثلا میگیم آقا همین بالا مثالش، این 1/4 میشه. ولی اگه کسی آرامش داشت، مثلا اومده این وسط وارد شده، خب یا هم دو تا پوزیشن میتونست بگیره، یعنی یه دونه بالا یه دونه بالا، این یک پوزیشن 1/10 میشه. خب فقط مشکل اینه که وقتی بازار یهو بالا میزنه ما حس عقب افتادگی میکنیم. اونجا بهترین کار اینه که شما یه دونه پوزیشن، مثلا اینو که زد، یه پوزیشن باز کنید که اون حسه بره، بعد بشین بازار رو بررسی کنیم، میبینید که اینجا یه یک ساخته، میاد دوش هم میده. بازار که افتاد دیگه راحت میگیریدش. اون وقت دو تا پوزیشن دارید، با دوتا میاد، یکیش بهتون 1/4 مثلا میده، یکیش بهتون 1/10 میده، مجموعش مثلا میشه 1/6-7. خوبه. پس برای یورو منتظر کجا هستیم؟ به احتمال زیاد یورو از اینجا اگه بخواد حرکت بکنه. خب این داره چی به من میگه؟ این داره به من میگه که احتمالاً شاخصهای سهامی هم قدرت نداشته باشن به بالا رفتن و احتمال داره که یه پایین دیگه بزنن. طلا هم همینطور. پس احساس عقب افتادگی نکنید با این بالا پایینای بازار، الکی اکانتاتون رو خراب نکنید، پولاتون رو به فنا ندید. بازار منتظرشین تا بهتون یک راه درست رو نشون بده. این پایین فکر نمی کنم بزنه. اگرم زد اوکیه، یعنی بالاخره وقتی اینجا میرسه میاد اینجا یه چیزی به شما میده. مثلا این میشه 3 زرد، میشه یه یک جدید. کلا این حرکت یه سیمتری میده. اون وقت میدونید اون پایین کجا منتظر باشید. اون سناریویی که گفتم زیر یک نارنجی رو بزنه که 2 سفید رو بهتون بده. بخواد 2 سفید رو بده، این سیمتری ببینید اصلاحیشه، من انداختم اینجا سفید رنگه، اینو رد بکنه من اونور 2 سفید میذارم، به شرطی که زیر یک نارنجی هم بزنه. نزنه فعلا رالی میگیرمش و میگم 1-2 نارنجی بره به سمت بالا. خب اینم برای یورو. حالا بریم برای طلا. نقطه و خط و اینا نذارید، من آخر فرصت میدم که بیاین صحبت بکنیم. ببینید طلا تایم بالا، تایم بالا، ما هدفمون رو گم نکنیم. هدف تایم بالای طلا گفتیم کجاست؟ گفتیم اینجا یک زرد داریم، 2 زرد داریم. مینیموم سیمتریشو کجا گفتیم؟ گفتیم مینیموم سیمتریش 5172. پس تا به اینجا نرسیده در این بروکر پپر، شاید اعداد فرق بکنه در فیوچرز یا بروکرهای دیگه، دارم راجع به این حرف میزنم. هر وقت رسید اینجا دوباره یه اصلاح انتظار داریم و بعد ببینیم آیا میخواد به ماکسیموم سیمتری برسه. ببینید به اینجا که رسید، با دیتا هایی که داریم در آن زمان میتونیم بگیم که میخواد ادامه بده یا نه. اگه به وقتی به اینجا رسیدیم دلار هم به اون محدوده 95 که گفتیم رسید، میگیم که اصلاح عمیق خواهد بود احتمالاً و میخواد این رو بده، این اصلاح رو بده. حتی میتونه همچین اصلاح زمانی بزرگی که 2 سال 3 سال طول کشید رو بده، بعد این بشه بالا 2 زرد دوباره تا بخواد بره برای 3 زرد، بعد تا خودشو به 8000 که ماکسیموم سیمتری مونه برسونه. این من احتمال میدم که دیگه عمری که ماها داریم زندگی میکنیم و ترید خواهیم کرد، فکر کنم اینجا تا به اینجا برسه دیگه طول بکشه و بعدش دیگه بریم
اون دنیا. این خیلی طول میکشه، مگه اینکه رالی قدرتمند بره جنگ ها همینجور پشت سر هم ادامه پیدا بکنه. فعلا درایور جنگ نداره طلا الان درایورش ضعیف شدن فقط دلاره. بانک‌های مرکزی دنیا دارن نقدینگی که دارن روی دلار بوده رو تبدیل میکنن به طلا. این رالی هم به خاطر همونه. با همین میتونید نقره هم ترید بکنید. یعنی وقتی شما طلاتون رسید اینجا، به خصوص دوستانی که تو ایران هستن، میتونن اینجا آقا نقره و طلاشون رو دیگه سبک بکنن، بشینن کنار، بازار اصلاح بکنه ببینیم تا کجا میاد. حتی اگه دلار ایران هم باز بره بالا، ولی این اصلاح عمیقی که اینجا خواهیم داشت تأثیرش رو میذاره روی طلای ایران. پس تا اینجا دلار طلاتون رو نگه داریم، به نظر من نقره‌تون رو نگه داریم. به 5200 که رسید سبک کنید. خب این تایم بالاشه. حالا میایم برای تایم پایینش. خب دوباره با این شمارش های این پشت کاری نداریم. میایم میرسیم به یک جایی که آخرین تحلیلمون، یعنی از 3000 که بازار شروع کرد، از 3000 به سمت بالا حرکت کرده، چی ساخته؟ این چیه اینا اینجا؟ این پاک کنم من اینا رو. این چیه؟ اینم پاک کنم. قدیم موند دیگه. این سفید، اینم از اینم از. خب طبق معمول اینجا بعد این ریزش اومده یک سفید داده، یک زرد داده، یک نارنجی داده، اومدیم بالا دو نارنجی داده. ما گفتیم بالا رو میزه. هر اصلاحی داد باید دنبال لانگ باشیم که طبق معمول ببینید دیلی میکنمش، این وسط دیده بشه. بازار اومده برای ما اینجا یک سفید ساخته، دو سفید رفت بالا شد زد. خیلی وقت راجع به این حرف زدیم، اومد پایین اینجاها بود. من اون پوزیشن بزرگه رو که فکرم اینجا هم هستن اینه گذاشتم، گفتم که تا 5172 این بخواد بره بهتون 5.3 میده که فعلا تو رانه. یعنی کسی لانگش رو گرفته بود در همین ناحیه‌ای که هست، دست بهش نزدم، تحلیل‌های هفته‌ای پیش هست نگاه بکنید. الان تو سود 1 به 1 هست، حداقل بیشتر از 1 به 1. خب اینم برای طلا. خب ادامه تحلیل طلا این میشه. ببینید از اول اومده یه 1 2 ساخته، دوباره یه 1 2 ساخته، دوباره یه 1 قرمز اینجا ساخته که هنوز دو نکرده. ادامه اینجا به بعد رو میرم توی بروکر دیگه که شمارشش هست رو براتون میارم و میگم که چه اتفاقاتی میتونه بیفته. این رو در نظر بگیرید که ما این بالا رو هنوز اینجا که نزدیم. ببینیم فیوچر زدیم، تو فیوچرز این چه اینجوری شده؟ آها بذارش. سقف رو زدیم یا نه؟ انگار زدیم. این فیوچرز طلا، بله سقف رو هم زده دیگه. اوکی، این زده شدن سقف خوبه، چون اگه نمیزد احتمال داشت که اینجا این بیس اینجوری بیاد شکل بده بعد بره بالا، ولی اون رو زده، اون خوبه. حالا بریم تایم پایینش رو بررسی بکنیم. بریم برای تایم پایین تر. یکم خط و خطوط زیاد، شمارش زیاده دیگه، تایم پایینه. خاطر همین شمارش های بزرگ رو توی بروکر دیگه میذارم، کوچیکا رو این بر. بیام از این پایین که بازار حرکت کرده. ببینید وقتی تو رالی ها هستید شما فقط 1 2 میزنید و با 1 2 ها باید بیایم بالا و اگه یکیش نقض شد استاپ بخورید اصلا ایرادی نداره، چون بهتون میگه یه سایکل بسته شده و راهتون رو بهتر میفهمید. پس همه 1 2 ها رو باید ترید بزنید. شما از این پایین که شروع شده اینجا
یه یک دو سفید ساخته بود، یه یک آبی، یه دو آبی، دوباره یک زرد، دوباره اومده ببینید یک دو، اومده بالا دوباره یک، رفته بالا دو. من میام این ورتر بقیه چارت رو ببینیم. اینجا یک زرد، دوباره یک دو، یک نارنجی، دو نارنجی، دوباره یک، دوباره یک دو، یک دو سه، رفته بالا اومده پایین، این دو سفید رو ساخته. اوکی، اینم که برامون ساخته. بعد اومده دوباره یه یک ساخته، بالاش رو زده، بعدش یه یک سفید، دو سفید، اینو میرم نزدیکتر بهتون نشون میدم. فعلا این یکی که اینجا ساخته این استاپ اصلیه، نباید زیر این بخوره. هر پوزیشنی باز کنید باید اینجا استاپ باشه. این اگه بخوره، این یک که هست اینجا جدید، اینجا دو میشه براش. اون وقت این بیاد این زیرو بزنه، خب داره این سایکل میبنده، میخواد دو زرد رو بده. اون وقت باید اندازه این اصلاح و این اصلاح رو پاس بکنه و اون وقت احتمالاً یه همچین حرکتی بکنه و طلا بیاد از این ناحیه 4200 بخواد ادامه روند رو به سمت بالا بره. دوباره اون وقت چیکار باید بکنید اگه اینجا زده شد؟ شما ریزش رو بررسی میکنید، یک دو سه شد لانگ میکنید، نقض داد، دوباره دنبال لانگ میگردید. پس یک دو سه داد، از سیمتری های یک دوش استفاده میکنید که سه رو پیدا بکنید جای لانگ رو، و اگه نقض داد که دیگه کارتون راحته، کفش رو میبنده، شما با اطمینان استاپ میذارید و میرید بالا. الان چیکار میشه که الان هیچ کاری نمیشه که اگه میخوای لانگ بکنید اینجا باید استاپ بذارید، هیچ کاری دیگه نمیشه براش انجام داد. حالا اینو نزدیکتر میبرم، اینجا رو هم ببینید چه سیمتری اینجاست، گیج شدم خودم. خب ببینید اینجا یه بیس ساخته، بالای بیس رو هم زده. اوکی، اینجا یک سفید ساخته، دو سفید ساخته، یک زرد ساخته، اومده این بالا دو زرد، بیس ساخته. خب یک نارنجی گذاشتم براش ولی اندازه این دو سفید نیومده پایین، بعد رفته بالا. خب دو نارنجی شد، میشه اینجا دو نارنجی، اندازش هم اومده پایین. حالا این یا میاد اینجا یه بیس میسازه، همه اینا رو میکنه یه دونه یک دو، و حتی میتونه این که یکه این دوش بشه، بعد حرکت کنه. اگه نکنه دیگه باید بریم $100 شاید $200 پایین تر برای اینکه طلا بخواد حرکت بکنه. پس اینجا باید استاپ گذاشت. حالا تو همین ریزش آخرش هم، این ریزش آخرش چطوری شده؟ من همون پوزیشن رو دارم و همون پوزیشن تایم بالا رو دست بهش ندادم، فیری مونده ولش کرد. خب میبینی یه دقیقهش قشنگ خوشگل معلومه دیگه. اومده اینجا یه یک ساخته برای شما، دو ساخته، دوباره یک دو، اومده پایینشو بسته. از این بالا یه یک داره، یه دو داره، یه یک دو سه داره. پس یک دو، یک دو، نباید اینا رو هم بزن. الان همینا رو بزنه تموم، یعنی یه لگ دیگه میاد پایین، احتمالاً بیاد همین محدوده که بهتون گفتم، میتونید سیمتری بگیرید و احتمال زیاد اون پایین استاپ رو نزنه و همین رو هم میتونید ازش تریدی بگیرید. این یه سیمتریه که فکر نمی کنم این باشه، اگه بیاد پایین میاد واسه این سیمتری. این 4290. این برم نگاه بکنی، برم 15 دقیقه ببینید کجا افتاد. میفته اینجا، زیر این دور رو انگار داره میزن، بعد بره به سمت بالا. خب این ببینید، حتی یک نکته، شما وقتی یک سایکلتون تموم میشه، من اینو اینور جایی که قشنگ یه چیزی رو بگم،
به خصوص بچه‌هایی که حوصله تایم بالا ندارن میخوان تایم پایین کار کنن، باید این کارو بکنن. ببینید یک سایکلی شروع شده، 1 2 3. این سایکل خب فکر کنید سلش هم نگرفتین دیگه، فقط میخواین بای بگیرید. سلش هم میتونستید با تایید این یک قرمز ورود کنید، دوباره اینجا سل بکنید، ولی فکر کنید نگرفت. الان شما اینجا می نویسیم یه دونه یک، چی شد؟ می نویسیم یه دونه یک، اینجا می نویسیم دو، سفیدش کنم خوشگل قشنگ. از طرفی هم میاید سیمتریاشو میگیرید، یه سیمتری مینیمم به شما میده، یه سیمتری ماکسیموم میده، به خصوص اونایی که تایم پایین میخوان کار کنن. پس مشترکش رو میگیرید. اوکی. بعد دوباره این لگ آخر چون نکشید، دوباره این لگ آخر خودش ساختار داره دیگه، خودش یا میاد براتون. الان صدام با چیزایی که میکشم برابره؟ نه آقای ساقی، لگ افتاده آقای ساقی. الان صدا و تصویر رو داری؟ الان صداتون هست، تصویرتون رو یه کاری بکنین که متوجه بشم هماهنگه. ببینید الان یه دونه خط کشید. آره الان اوکی شد. الان اوکی. خب ادامه. دوباره این لگ آخر یک ساختار داره، یعنی ببینید شما داری انگار عین فرکتال دیگه، داریم هی یه چیزی رو تکرار میکنیم از تایم 1 دقیقه تا برید تا تایم هفتگی ماهانه. دوباره اینجا برای شما یا میاد 1 2 3 میره، یا میاد 1 2 بزرگ میکنه، دوباره این لگ 2 آخرش دوباره داخلش 1 2 3 میره. خب تموم میشه یک جا. کجاست؟ معمولا تو سیمتری ها. از کجا میفهمید تموم شده؟ میاد یه یک سعودی میزنه، یا میاد تو نزولش یه نقضی انجام میده. بعد شما میاد این که انجام شد یه دونه یک سعودی که ساخت ورود میکنید. خب حتی اگر ترند اصلی نزولی هم باشد، این میاد نصف این حرکت رو پس میگیره و همین برای شما یه دونه 1 به 2 1 به 3 1 به 4 میده. یعنی در طول روز این میشه اون نون روز، میتونید اینو در بیارید. یعنی یه تایم بالا باز کنید دست بهش نزنید. از طرف دیگه برای اینکه بیکار نشید میتونید با ریسک کمتر بیاید اینا رو ترید بکنید. خب الان که میگم اینجا طلا رسید به این منطقه، دارم میاد، اومد رسید به این منطقه ای که اینجا گفتم، حتی اگر بخواهد این رو بزنه، یا همین حرکتی که اومد یهو میاد اینو میزنه، تموم میشه میره، مثل اینجا اومد این پایین رو زد تموم. یا میاد اول این منطقه، خب کل این ریزشی که اومده نصفش رو برمیگرده. شما میتونید اینجا یه پوزیشن 1 به 3 1 به 4 بگیرید، بعدم یا هم فری بکنید که اگه رفت بالا که باش میرید، میتونید نصفش رو فری کنید نگه دارید، نصفش رو ببندید بگید سودش رو برد. اوکی باشه، گوشی من افتاد. یا اینجوری میتونید اینا رو ترید بزنید، این بالاخره نصفش رو پس میگید. خب فکر کنم طلا رو دیگه کامل گفتیم. این 1 دقیقه رو یه بار دیگه اینجا رو ببینیم چی ساخت. یک اینجا ساخته، یه 1 2 داده اومده پایین نقضش کرده بالاشو نزد، دوباره یه یک نزولی ساخته، دوباره یه یک نزولی ساخته، اومده اینجا هم فکر میکنم این پایین رو بشکونه. بر اساس اون تحلیلی هم که رو طلا و یورو، دلار و یورو داریم، احتمالاً فکر میکنم این پایین رو بشکونه.
خب اینم برای طلا. یورو رو هم که گفتم. یه نگاه به نفت بکنیم. خیلی وقت نفت رو گذاشتیم کنار. نفت رو منتظرم یه پوزیشن درست حسابی ازش بگیریم. خب این نفت یو اس اویله. حواستون باشه. ببین این یه شمارش گذاشتم، منتظرم یه جای خوب خواهم گفتیم بهتون. یه یک زرد داریم، یه دو زرد داریم، یه یک نارنجی داریم، دو نارنجی داریم. اون سیمتری مینیموم این نارنجی ها اینجاست، $50 و سیمتری ماکسیموم زرده 46، سیمتری ماکسیموم نارنجیه 45. تقریبا میشه گفت که این ناحیه فصل مشترک یک ناحیه جذاب واسه یه لانگیه که احتمالاً همچین چیزی خواهد. بالاخره یه یک دو داریم، یه یک دو سه هم داریم میشیم. از طرف این ورم دارم میشمونم، یه یک قرمز داریم، یک سبز داریم، یک دو آبی داریم، این داخلش هم که داره میاد همچنان. یک لانگ اینجا خواهد داد احتمال زیاد $53. یک لانگ اینجا میده که احتمالاً این یک قرمز و یک سبز رو یک دو کنه. یعنی یه بار بیاد اینجا برگرده دو سبز شه، دوباره بیاد اینجا سه سبز شه، دو قرمز شه بیاد بالا، بعد بره سه قرمز اینجا بده و بره بالا. این چیزیه که نفت به نظر، یعنی همین چیزی که اینجا ساخته رو خواهد داد. اگر در این ناحیه ها خواستیم لانگ بکنیم باید بزن در رو باشه. یعنی یک روند رفت بالا، مثل این رفت بالا، باید بزنید بیرون تا به این برسه. به اینجا که رسید دیگه کار شروع میشه و دیگه در صعود شما نقص نمیبینید. وقتی تو ترند نزولی نقص خواهد داد بهتون. اینم برای نفت. طلا هم که ارسالی کردیم، بریم برای کریپتو بعدش. خب بیت کوین انوتیت من کو، این انوتیت ابزار دستم. ببینید بیت کوین این پشت این هرچیه یه یک از این پایین اومده دیگه، اون یه یک با اون کاری نداره. این اومده یه یک زرد ساخته، یه دو زرد ساخته، اینجا کلی یک دو ساخته. یه فیوچرزش هم فرق میکنه، دوباره دو که من اینو یک گرفته بودم. بعدش اومده یک سبز ساخته، دو سبز ساخته، رفته بالا در مینیموم سیمتری همون سبزه که میشد 117,000 تا که تا 126 هم رفت بالا، بعد اومد پایین و فعلا هم اینجا اصلاحی که داد این رو هم داده و به نظر من مقصد اول بیت اینجاست. یعنی به نظر میاد بیت یه حرکت باید بکنه، بیاد اینجا، بعد بیاد به سمت بالا. حالا اگر در این بالا اومدن، ببین کوریلیشن بین بیت کوین و شاخصهای سهامی که من همیشه حرف میزنم اینجوری باید بفهمید. وقتی میاد بالا، اگر S&P باید نگاه بکنید ببینید S&P کجاست. اگر S&P رسید به 7200، خب تو 7200 و 7700ش، حالا 7200 به بالا، شما باید ببینید بیت کجاست، چون سرعت حرکتشون یکی نیست. اگر بیت در 7200 که S&P رسیده در این منطقه بود، کریپتو داریم بفروشیم، بشینین کنار ببینید چی میشه، چون احتمالش هست که این حرکت بعدی رو بیاد. یعنی این کاری که اینجا من کشیدم رو انجام بده، یعنی بیاد اینجا، از اینجا بره بالا، دوباره بیاد اینجا اندازه این اصلاح بده، یعنی بیاد به 28,000 و بعد حرکت کنه. یا اگر در 7200 به بالای S&P بیت رسید اینجا، دوباره شما در 233,000 بیت خروج میزنید که مینیموم سیمتری این یک سفیدی، یعنی میخواد یک دو کنام بره. ولی اگه این کارو نکرد، شما باید نگاه بکنید به S&P کجاست. اگه S&P در این منطقه بود،
7200ش دیگه بیتا رو هر چی کریپتو داریم بفروشین، منتظرشین بازار بیفته، چون اون از 7200 گفتیم یه ریزش عمیق میکنه دوباره میره برای 8500. بر این اساس باید اینا رو ترید بزنید. حالا ساختار خودش رو، ساختار خود بیت اینجا من ببرم دیلی. الان بیت کاری که کرده اینجا یه ریزش انجام داده، یه یک قرمز ساخته برای ما. فکر کنم قطع شد. الان صدا رو دارین دوستان؟ الان صداتون هست. یه لحظه جملتون نامفهوم بودش. آره پرید اینترنت. الان در ریزش یه یک قرمز ساخت، بعد یه یک ساخته، دو ساخته، سه شده اومده بالا، دو قرمز رو هم داده در نزول، اندازه این یک قرمز اصلاح هم به سمت بالا انجام داده. ببینید من سیمتریش رو میگیرم. اوکی اوکی اینو داد. پس اینجا میشه دو قرمز. حالا داخل این رو هم میرم بهتون نشون میدم. کل این یک میتونه اینجا بیس بشه، یعنی همون یه پایین آخر میخوایم برای نزدک و اسمپی و اینا. احتمالش هست که اون که داره میاد پایین بیت هم بیاد اینجا یه بیس بسازه، این دوش رو اینجوری بره. اون وقت 7200 احتمالاً 7200 اسمپی میفته اینجای بیت، یعنی 100 تا 110,000. و اون وقت شما میتونید بزنید بیرون، منتظر باشید یا این میاد این پایین رو میزنه و دوباره از اینجا حرکت بکنه به سمت بالا، یا از همینجا این رو نقض میکنه. نقض کرد شما خیالتون راحته، بازار یه اصلاحی کرد وارد میشید باهاش میریم برای 230,000ش. در غیر این صورت همین روندی که گفتم. پس فعلا اگه کسی خرید میخواد بکنه نمیکنه، اونا باید مدیریت سرمایه بکنید. یعنی اگه کسی میخواد اینجا بخره، خب باید جوری بخره که اگه بازار افتاد روی این قسمت اومد مثلا ناحیه 65,000 هم بتونه بخره. خب یه سیمتری میگیرم، این یک دو قرمز رو به هم وصل میکنم. منطقه بعدی ببینید این مینیمم سیمتریشه، ماکسیمومش هم مثلا بگیم اینجا، دیگه بالاتر نره. ماکسیمومش میفته 60,000، یعنی اون وقت بیت 60,000 میشه یک جای خوب برای پله دوم و آخر. این اگه این حرکت رو بکنه دیگه میاد اینجا سهش رو میده به شما. اون وقت این پوزیشنی که اینجا هستید با سود بسته میشه یا بدون سود یا 0-0، ولی اینی که اینجا گرفتید یک سود خوب بهتون میده از 60 تا 80,000. اون وقت میشه 30%. به عنوان اثبات خوبه. این وسط هم دلارتون هم که داره میره بالا، پس از دو طرف دارید اهرم میگیرید، انگار دارید سود میکنید. پس مسیر بیت قشنگ مشخصه به نظر با صداتون ساختاری. دوباره قطع شد. تا گفتیم اثبات صداتون قطع شد. اوکی الان هست صدا؟ الان عالیه. برای اثبات کار این سود خوبیه. شما از 60 بگیرین تا 80 بیاد میشه 20,000 تا، 60,000 تا میشه 1/3، 33% انگار سود. دلار هم که میره بالا خودش یه اهرم حساب میشه. پس بیت رو مشخص کردیم. احتمال داره با این حرکت آخر داو جونز نزدیک اسمپی که نشونتون دادم یه بیس بسازیم اینجا و بعد حرکت کنیم به سمت بالا. اینجا میزنیم بیرون، میشیم کنار ببینیم که آیا بالا اینو میزنه یا دوباره میاد پایین. بیاد که دیگه خیلی بهتر، ما این پایین نشستیم منتظر برای اینکه خرید کنیم و سیمتری هم داریم داریم. نباید عجله بکنیم. این برای بیت کوین. برای اتریوم هم همینه ساختار. زید اتریوم بیاد. این ناحیه رو تو تحلیل‌های هفته‌های پیش مشخص کرده بودیم به سیمتری ماکسیموم. ببینید قشنگ
همین که خورده برگشته، الان داخلش نگاه بکنید، یک سفید ساخته، دو سفید، یک زرد، دو زرد شده، اومده پایینشو بست. یا کلا یه بیس میشه. خب یا دوباره گفتم مثل بیت میریم پایین تر. بره پایین تر میخواد کجا بره؟ برای اتریوم میذارم دیلی. برای اتریوم اون وقت منطقه ای که مد نظر هست، اولین منطقه میشه همینجا، دومین منطقه میشه اینجا، $1500. من فکر نمی کنم به اینجا برسیم. من فکر ما همون اتفاق بیفته، یعنی ما یه بیس بسازیم بریم به سمت بالا، بعد اینجا بر اساس تحلیلی که رو بیت داریم، چون ببین این همش یک دو کنان اومده پایین. البته یه یک سبز اینجا داره، داخلش هم یه یک دو سفید که اومده اینجا دو سبز شده. این میتونه بیاد اینجا سه سبز بده کامل، این یک دو ها رو تموم بکنه، بعد حرکت کنه بره برای 6400 که مد نظرمون هست. من بهترین جا برای بیت فکر میکنم این 2200 بله 200 میشه، 2200ش میشه. اول باید ببینیم که آیا این بیس میشکنه یا نه. من احتمال میدم ما این بیس رو بیایم بعد حرکت بکنیم اینجوری، یا هم بیت اون بر نقض نزول رو بزنه و این اینجا که اومد یه اصلاح بکنه. یکیشون سیگنال رو میده، یکیشون زودتر سیگنال رو میده، و اگه بیت اون بر نقض کرد دیگه ما نزول رو نقض کرد، این که داره میریزه نگرانی نداریم، میدونیم که اینجا باید خریدمون رو انجام بدیم، دیگه پایین تر نمیره و تیپیش هم که 6400. اون وقت بیت هم احتمالا همون 233 رو میخواد بره. این برای بیت کوین و اتریوم. بقیه هم که گفتم، همیشه اینو گفتم، شما نگاه میکنید به بیت، بقیه رو میخرید میفروشید، منتظر میشید بیت تکلیفش با اینجا معلوم بشه، بر اساس همون میتونید برید حالا کوین های دیگه، هر کوین دیگه ای رو بر اساس اون ترید بزنید. من برای بیت کوین بذار ببینم بازار چی شد. خب اینا که داو جونز داره میاد پایین همچنان، طبق اون چیزی که گفتیم همین احتمال. نزدک هم داره آروم آروم میاد، احتمال داره نزدک فقط بیس بساز، یعنی کف نزن. S&P هم داره میاد، فکر کنم بریم پایین تر ببینیم یورو چیکار کرد. یورو هم هنوز در جاست، بازار آروم گرفته بعد از اون حرکات شارپی که بعد اومدن دیتا انجام داد. به نظر بیایم پایین. دلار هم اینجوری احتمالاً دلار این حرکت رو بیاد و از بالا یه یک دو سه کرده بیاد یه یک بسازه، بعد بیاد اینجا، البته اشتباه کشیدم، یه یک بسازه بیاد اینجا یه دو بسازه بیاد برای سه و تمام. خب اینم یورو، نفت، داو جونز، نزدک، S&P، بیت، اتریوم همش رو بررسی کردیم. بریم دیگه برای بورس ایران. بورس هم اگه کار نمی کنید گوش بکنید، به نظر من ضرر نمی کنید، توش صحبت هایی میشه که به دردتون بخوره. خب استاک از شاخص کل بورس شروع بکنیم. یه سایتی هم برای آپشن میخوام معرفی بکنم که باید بین خودمون بمونه. بذار ببینم با این فیلتر شکن کار میکنه یا نه. رهاورد. حالا تا این بالا بیاد من یه چیزی رو نشون بدم بهتون. دوج کوینو
دوج داره همینجور میاد. ببینید دوج کوین احتمال زیاد این سیمتری ماکسیمومی که من اینجا دارم، ببینید تو ریزششه از این بالا، 1 قرمز، 2 قرمز، 3 قرمز، مینیمومش رو یه بار زده تو همون روزی که شبی که یهو افتاد. اگه بیاد احتمالاً داره میاد برای 8 سنتش. این 8 سنت حالا اگه کسی هم از قبل مونده دستش دیگه چاره نیست. یه بالا میزنیم ما اینجا، به نظر من یه بالا داریم چون 1 2 3 شده، بالاخره احتمالاً داره واسه دوبلش میاد. دوبلش هم 10 سنت احتمالاً داره برای این میاد و بعد حرکتش رو انجام بده. دوباره یه فرصت خروج میده فکر کنم، بعد فکر کنم ما بیایم برای 8 سنتش، همون چیزی که برای بیت هم داریم میگیم، یعنی یه بالا یه پایین و بعد بریم به سمت بالا دوباره. همین رو فکر کنم ریپل رو هم بیارم. ریپل هم اینجا ایناش یه سیمتری رو 1.7 داره 78، یه سیمتری رو 1.61 داره. این دوتا هست. خب این کار نمیکنن با فیلتر شکن، با فیلتر شکن کار نکرد. حالا بورس رو بذاریم برای فردا جمعه است دیگه. آره فردا برای همه هم خوب نبود، خوششون نیاد. من یه چک خودم بعدم بکنم ببینم بدون فیلتر میشه با زوم یا گوگل میت کدومش کار کرد، که اونو باید با بدون فیلتر بیایم، سایتاش کار نمیکنه با فیلتر. کل بازارها رو خوب بررسی کردیم. جناب امیدوارم دکتر براتون با مفید بدون باشه. فیلتر هم کار میده. جانم زوم بدون فیلتر شکن کار میده. الان من بدون فیلتر شکن زوم رو باز کردم. خب کاری نداره، من الان خاموش میکنم ببینیم که شما دوباره منو میبینید یا نه. الان خاموش میکنم. الان صدای من داری؟ بله بله آیه. خب پس اگه دارید چه بهتر. الان با همین بریم بررسی. بریم کل بورس، شاخص کل و بهش بگیم شاخص خل دیگه. خب ببینید کاری به این گذشته نداریم. ما از اینجا حرکت کردیم، یک زرد ساختیم، یک قرمز ساختیم، 1 2 بنفش اومدیم که اینجا شده 3 بنفش. این اصلاحی که داد، این اصلاح رو پوشش داد، این اصلاح رو پوشش داد، شد 2 قرمز. مینیموم سیمتری که اینجا داشت رو پاس کرده. ببینید اینو پاس کرد. حالا باید بریم برای چی؟ برای ماکسیمومش. ماکسیمومش کجاست؟ ماکسیمومش میشه 5,230,000. پس حرکت بورس به این سمته. حرکت بورس به این سمت. ولی یه سیمتری اینجا داریم. ببینید این حرکت 1 2 3 که کرد اومد پایین. خب یه یک برای خودش. خب یک نیست، البته اینو وصل کردیم به این قرمزه. ولی خود همین حرکت یه مینیموم سیمتری داره. اون مینیموم سیمتری اینجاست، 3,960,000. احتمالا ما این حرکت رو بکنیم بیاییم اینجا، بعد بریم بالا، یعنی دوباره به سقف قبلی یه سلامی بکنیم بعد حرکت بکنیم. و حرکتش هم که نوشتیم 5,222 تا 5,222,000 بورس میتونه بالا بره. حالا داخلی این رو هم بیایم بررسی بکنیم. دیلی میذارم که دیده بشه. ببینید اینجا یه یک داریم، این اینجا 2 نشده کلا، همش 1 2. این 1 2، این 1 2، این 1 2، اینجا 1 2،
این یک احتمالا اینجا دوشو داریم میدیم. بعد بیایم به سمت این 4 میلیون. به نظر من در 4 میلیون ما این دو رو میدیم، یعنی بازار این حرکت رو بکنه، بیاد بعد بیاد از اینجا زیر این یکو بزنه، بگه که این شد 2 زرد، اینجا بشه 2 زرد و از این منطقه 3 میلیون و 400 حرکت کنه بره برای 5 میلیون و 200. حالا ببینیم از لحاظ سیمتری درست در میاد برامون یا نه. میایم این رو میگیریم از اینجا تا اینجا، مثلا بگیم تا اینجا میاد، بعد 2 زرد رو میده. بعد این بخواد این ماکسیموم رو بده، ببینید حتی یکم هم بالاتر هم میره، پس اون وقت اصلاحی که میکنه همین محدوده است، بیشتر از این اصلاح نمیده، یعنی برمیگرده رو این یه بیس میسازه، یعنی همچین حرکتی. این حرکت زیباست چون اینجا یک ران خوب هم دوباره میتونید ازش بگیرید. اگه سهم داری حواستون به شاخص 4 میلیون باشه و به شاخص 5 میلیون و 200. اگر دیدین ارزها زیاد شد شما هم بزنید بیرون، ولی نگاه بکنید به قول معروف سهمای خودتون، ساختار سهم خودتون. یه بار دیگه اینا رو نگاه بکنم چون منتظرم این اگه خوب بریزم پایین بگیرمشون، واسه همین یهو دیدی امشب یهو اومدن. این حرکتشون هم یه جوریه. ما این وسط روند خیلی بده، آدم رو وسوسه میکنه، هی میگه شاید این از اینجا پاشه بیاد اینجا بعد بره پایین، من اینو بگیرم، ولی خب دیگه بگیریم باید اینجا استاپ باشه، اگه خوردیم بگیم نوش جونمون، این پایین منتظر باشیم برای لانگ بعد، چاره دیگه ای نیست برای این. ولی این طلا پایین رو نشون میده، دلار نشون میده، یورو نشون میده، به نظر باید بشینیم تا بریز. من خودم تریدی ندارم، یعنی هر حرفی که میزنم همونم اعمال میکنم. این احتمال هم هست داو 3 رو بده پایین، نزدک و اسمپی ندن و مثلا بیس بسازن اینجاها برن بالا، قرار نیست حتما اینم بره کفش رو بزنه، یکیش هم بزنه کافی. خب برگردیم همون بورسمون دوباره، بریم برای سهامش. اهرم البته این اهرم نیست، اهرم کدوم بود؟ اینه. این چقدر جای بدیه. آها این اهرم خب ببینید این اهرمه، کاری اصلا به گذشته نداشته باشید، حالا داشته باشیم، بذار پشتم نشون. تو طلا و داو جونز اینا میتونم بگم چون هفته‌های قبلش بررسی کردیم، میتونیم برید ببینید. ببینید یه دونه یک اینجا یک داشتیم، خب بعد این اومده اینجا 2 شده، بعد داره میره به سمت بالا. نقص ها رو بهتون میگم کجاست، تی پی ها هم میگم. فعلا تی پی که برای اهرم داریم همینه، این سیمتریه که میفته 5550، این برای اهرم. خب از طرفی یه سیمتری هم اینو داریم، این سیمتری مینیموم این حرکت که این زیاد به نظرم مهم نخواهد بود. احتمال، حالا اینو میگم چیه، اینجا چی میتونه باشه، اینو بهتون میگم.
این ها با این کشید. حالا بیایم اینجا رو نشون بدیم. حرکتی که بعد از جنگ از شهریور ماه شروع شده و به سمت بالا رفت. من چرا قبلا هی میگفتم آقا فقط اهرم موج رو نگاه بکنید؟ ببینید اهرم از این کف تا این بالا 108% اومده بود. شما هیچ سهمیتون انقدر نیومده بود. تازه موج بیشترم رفت. موج فکر کنم حتی 120-40% رفت. اونو میبینیم. شما بیشترین گین رو از این میگیرید. اینقدر درگیر سهما نباشید. سهما اینقدر نمیتونم به شما گین بدن. خب ببینید ما دو تا سیمتری اول داریم. سیمتری های اصلیمون، اینو من با مستطیل میذارم براتون. یه سیمتری مینیموم داریم که اینجاست و بهش بخورده. اوکی؟ یه سیمتری هم داریم ماکسیمومه. پس از لحاظ بخوایم فارکس مدلی اینو نگاه بکنیم، اینجا تیپی بوده، باید خروج میزدیم، سیو سود میکردیم، بالاخره یه نودی اینجا زده شده، سیمتری هم داده. حالا بر اساس شمارشی که از اینجا داریم، اگر خروج کردیم میگیم کجا میخوایم دوباره ورود بکنیم، یا اگه خروج نکردیم هم خب سیمتری ماکسیمومش 4290 تا اینجا هم میتونه بره بالا. یه سیمتری هم یادتون باشه داشتیم، کجا رفت؟ سیمتری 3600 پاک شده احتمالا، دوباره بکشم اونو. این بود، این سیمتری بود. خب این رو من رنگشو عوض کنم، قاطی نشه، آبی میذارم. این مستطیل رو هم پاک کنیم. پس ببینیم مینیموم ماکسیموم زدم، این میتونه این کارو بکنه، یعنی از همینجا دوباره بیاد اینم ببینه، بعد این کارو بکنه و به سمت 4200 حرکت بکنه. پس روندش مشخصه. حالا میایم این پایین رو، اینجا رو بررسی بکنیم. این پایین چیکار کرده؟ 15 دقیقه میذارم که دیده بشه. ببینید توی آپشن‌ها که هستن، شما اینجا که تایید گرفتی بالاشو زد و این اصلاح رو داد، وقت خرید آپشناتون بود. اینجا استاپش بود، یعنی اگه اینجا زیرش زده میشد، هم در خود سهم و هم در آپشن هم میتونستی خروج بزنی. حالا این یه یک سبز دوباره اینجا داده، دو سبز داده. ببینید سیمتری اومده، سیمتری بذار ببینم مکسیمومه یا مینیمومه. سیمتری مینیمومشه، پس یه سیمتری ماکسیمومش هم باید بندازم، چون شاید بخواد بره برای ماکسیموم. اینم ماکسیمومش، میتونه این حرکت رو بکنه. الان دقت بکنید، یکم بزرگ بکنم، همین بالا رو بزنه به نظر میریم برای 3400. پس اگر این رو تایید داد، اهرم دوباره ورود برای 3400. و تو چی میگم بهش، توی آپشنش هم میتونید همین کارو بکنید. وقتی زد مطمئنا آپشن ها بالا میرن، 30% مثبت میشن. نخرید، منتظر شید این یه اصلاح میده، تو اصلاح میخرید برای اینجا. اینم کم نیست، همین از اینجا تا اینجا چی شد؟ کجا رفت؟ از این سقف تا این تیپی میشه 7%. 7% هم 7%، تو 100 میلیون میشه 7 میلیون، توی 1 میلیارد شد. 10 دقیقه مونده، 1 میلیارد میشه 70 میلیون. پس پول کمی نیست. این از اینجا تا اینجا که سه سبز رو به شما بده، این سه سبز رو به شما بده. این احتمال هست، اینی که الان گفتم، چون اینجا یه یک داریم، دوباره اینجا دو داریم. میتونه چکار بکنه؟ بره اینم سه بکنه، بعد بیاد اینجا. اینجا منطقه خوبی میشه دوباره برای لانگ کردن. چرا؟ این میشه دو نارنجی این بالا. خب بیاد زیر اینو بزنه، این حرکت رو بکنه، شما یه لانگ دوباره میگیرید، میخرید باهاش، میرید به سمت بالا. دوباره این ریزش رو هم میتونید بشمرید، توش نقضی چیزی رخ داد، متوجه میشید که کجا کارش تموم شده. یا هم میاد طبق معمول 1 2 3 میزنه، مثل همین کاری که تو این صعود داره انجام میده. خب این برای اهرم. حالا بریم برای موج. ببینید اینم موج
سهم موج رو ببینیم. دوباره من یه نگاه اینا رو بکنم. دارم میان اینا. نمیان پایین. فعلا پایینیم. طلا هم داره میاد. خوبه. من این ریزش ها رو دوست دارم. هر چقدر بیاد، چون پایین تر میخریم، ریسک بریواردی که بالا میخوایم بگیریم ازش عالی میشه. این طلا هم بیاد این 400 اینجا. فردا به نظر من مثبت. حالا هفته بعد بخوان دوباره بکشونن یه بار دیگه پایین، بر اساس ساختاری که تو S&P هست فکر نمی‌کنم. ولی حالا بیاد اینجا ببینیم میخواد این پایین رو بزنه یا نه. ولش میکنیم بیاد. خب ببینیم موج رو حالا نگاه بکنی. همین موج از این پایین ببین چقدر اومده. 155%. یعنی شما هیچ سهمی اینقدر نیومده. هیچ سهمی 155% نیومده. خود فامیلیو که مثلا این صندوق موج فامیلی داره اینقدر نتونسته بیاد. ببینید شمارشش هم زیبا بوده. خب این مینیمم سیمتریشه. ببینید تاچ کرده ریخته. یعنی شما بهترین جا برای سیو سودش بوده. آیا اینجا کارش تمومه؟ نه. این میخواد بیاد اینجا. این چیه؟ این یه مینیمم سیمتری مال این موج قبلی. اینو کاری نداریم. ماکسیمم سیمتریش اینجاست. 5119 تومن. خب این چیزی که من دارم میبینم، چون اینجا سیو سوده، من فکر میکنم موج بیاد یا از اینجا حرکت کنه یا از اینجا بخواد دوباره حرکتش رو انجام بده. اهرم رو نگاه بکنید. اهرم اگه سیگنال داد میتونید اینو ورود بکنید. اگه نه منتظر شید که اهرم هر جا که اصلاحش تموم شد موج رو بخرید. من اهرم رو نگاه میکنم، موج رو تریدش میکنم. همون کاری که توی مثلا بیت کوین داریم میگیم. مثلا کاری نه به شاخص دارم نه به چیزی. بهترین چیز همین اهرمه، باش کار بکنید. هنوز این جا داره بره بالاتر. موج گفتیم دیگه از اینجا تا اینجا 50% دیگه داره. حالا اگه بیفته پایین که چه بهتر. بیاد از اینجا دوباره بخواد بره 78% میده. در حالی که اهرم چقدر بود؟ 78. اینو یادمون باشه. بریم ماکسیموم سیمتری اهرم رو ببینیم. اهرم اینجاست، این بالاست. از اینجا بخواد بره، گفتیم که از اینجا تا اینجا این میشه 35%، در حالی که اون بود 58%. خب اون داره بیشتر میده. و اگه فکر کنید از همینجا اول بیاد اینجا، خب بعد حرکت کنه، این تا این بالا به 50% میده، اون 80% داشت میداد، 70 خورده ای. پس از اهرم تارگت میگیره. میتونید دوتاش هم من اینجوری میکنم، نصف پول میذارم اهرم، نصف موج برای اطمینان بیشتر. ولی بخواین که چی بهش میگن، تحلیلتون یهو اشتباه در بیاد، همه پولتون تو موج اصلاح عمیق میشه. اهرم شاید 20% بریزه، اون وقت موج 30% میریزه. به خاطر همین نصف من این ور میذارم، نصف اون ور. دا اومد. کجا اومد؟ داره میاد. میاد. هم میاد، همشون میاد. ولی اگه بخوان اینجوری ببندن، عجب کندل دیلی مزخرفی میشه. واه، کندل دیلیش. آره دیگه، بریزه همه میریزه، فرقی نداره. هیچ سرش کار. اوف، خوبه. نزدیک سیمتریان همه. خوبه. دلار جون گرفت. اصلا دلار تکونم نمیخوره، بدبختی. این که وایستاده. این هنوز خوب نریخت. این زیرم بزنه خیلی قشنگ میشه دیگه. او بیاد ببینیم چی میشه. خیلی شمارش خوبه، لذت ببرید. به نظر من خیلی خوبه دیگه. ما اسیر این حرکت ها نمیشیم. اینقدر زد بالا که چی، مثلا همشو پس داد. مطمئن که شدیم تریدش میزنیم. خب
اهرامو گفتم، اونم گفتم دیگه. من سهم خاصی ترید نمی کنم. یه کچاد رو بهتون میگم، چون کچاد رو دارم. اینم 4 دقیقه بیشتر نمونده. کچاد رو یه سیمتری دارم روش دیگه، یه مینیموم سیمتری دارم. اینجاست، دوبلش هم اینجاست. یه سیمتری هم این بالا دارم. من فکر میکنم این کچاده تا 425 بیاد با همین دوتا سیمتری. خب اگه بریزه از همین جاها، احتمالا این نودو که بزنه به نظر من یه اصلاح میده. احتمالا 2000 و این بالا بده اینجا تو 344. بعد بیاد پایین 2 بشه، برای 3ش میریم باش بالا، احتمالا بیاد تا 450 تا 500 هم بیاد بالا. اینم اگر کسی خواست تریدش بکنه. یه سهمم هست، اینم نشونتون بدم. اینم چون داشتم من ببین، من تو اون سیمتری اهرامو که دیدید من همه رو فروختم. چی بود اسمش؟ دره ها. چارتشو دوست داشتم واسه همین اینو گرفتم. واسه چارتش چون سیمتری داشتم گرفت. ببینید این سیمتری یه پایین یه یکی اومده، دوش اینجاست به نظرم 2500 تومن، ولی خب صاف نمیره، همینجا اصلاح میده، همین 1200 تومن دوباره میاد، احتمالا از اینجا حرکت رو ادامه بده و بیاد برای این. ولی خب اصلا لازم نیست درگیر سهم بشید، اصلا سود خاصی بهتون نمیده. با همین موج و اهرم هر روز میتونید نگاش بکنید و راحت تریدش بکنید. عیار این الان بسته میشه. خب من میبندم الان، برید یه استراحتی بکنید، شب نشینی میکنیم دیگه، بریم عیار و دلار و طلای ایران رو یه نگاه بکنیم، ببینیم قراره چه بلایی سرمون بیاد. اونجا اعداد خیلی بدی دارم، نمیخوام در موردش حرف بزنم، ولی بریم برگردیم بریم رو عیار و طلای داخلی و اینا، ببینیم که قراره چند درصد بدبخت بشیم. استراحت بکنین دوباره برمیگردیم. من لینکش رو میذارم برات. قربون شما آرمین جان. خب سلام دوستان. دوباره یکی از دوستان به من بگه اوضاع چطوره از لحاظ صدا و تصویر. اگه خوبه شروع بکنیم. صدامو نداریم؟ خب دارید، خوبه. اوکی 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 آقا آرمین مرسی دوست. پریشم که من ارادت دارم خدمتشون، خیلی وقت بود ندیده بودمشون، لطف دارن که میام میبینن. ببینید عیار، خب نمیتونیم تنها حسابش بکنیم چون گذشته نداره دیگه، از سال 97 اومده. خب گذشتهشو نمیدونیم، با چیزی که هست نگاه میکنیم. بخاطر همین خود طلای 18 عیار یا مثلا دلار دید بهتری میده. فعلا همینی که هست داره میگه که یه دوبل از این 1-2 اولش بگیریم، اینو رد کرده. خب این تمام. پس این دوتا خارج میشه از معادله. بعدش از اینجا که حرکت رو شروع کرده اومده برای ما اینجا یه 1 زرد ساخت. خب همین 1 زردش، این 1 زرد رو براش سیمتری مینیموم بگیرین، رد کرده. سیمتری دوبل بگیرید، اینجاست 43000. از طرفی بعد 1 زرد اومده 1 قرمز 2 قرمز ساخته، مینیمومش رو
دیده هفته پیش که من خودم اینجا خروج زدم، بانک ملت رو خریدم، از اون یه نوسان گرفتم تا ببینم این میخواد چیکار بکنه. اگه اصلاح داد بعد ورود میکنم، فکر میکنم یه اصلاح باید بده. اگه این اصلاح رو بده برای حرکت بعدیش که احتمالا ماکسیموم سیمتری 1-2 قرمز یعنی 60,000 بره که عدد بزرگیه، یعنی دوبل الانشه تقریبا. اون وقت طلایی که الان مثلا 13 میلیونه باید بشه 26 میلیون، که امیدوارم این یک زرد دوبلمون تأثیر بذاره و ما 2 قرمز و 3 قرمز رو هم اینجا داشته باشیم. یعنی این حرکت به دوبلش نرسیده این بیفت، یعنی بیاد مثلا اینجاها یا حداقل بیاد اول اینجا، یعنی زمانی اصلاحی اینجا درست کنه مثل این. یعنی حداقل یه 6 ماه 1 سال یا 2 سال مثلا یه فرصتی به مردم بده، وگرنه این مثل یه ابرتورمه دیگه، دوباره این بخواد بره حداقل با فاصله زمانی بره به اینجا برس. اینجا دیگه احتمالا یه اصلاح اینجوری داشته باشیم، یعنی بیایم دوباره مثلا اینجا. چیزی که برای عیار هست اینه، دیلی هم داره همین رو میره دیگه، کارش نمیتونیم بکنیم، همش هم داره 1-2 درست میکنه. یعنی از این پایین که شروع کرده این اونس داره 1-2 کنان میره و تنها امیدم این بود که اینجا تو 15 دقیقه، البته میدونید این کندلا چون 24 ساعت بسته میشه فردا باز میشه، نمیدونیم اینجا چه اتفاقی افتاده، ولی خب این یه 1-2 استاندارد دیگه، 1-2-3 اومده پایینشو زده و دوباره چیکار کرده، اومده یه 1 ساخته که این پایین شده 2. این بالا رو نزنه احتمالش هست بیایم پایین، ولی اینو بزنه در اصلاح باید لانگش کرد رفت بالا و این میشه استاپش، یعنی 34,800 دوباره استاپش. بعد ببینیم که چی میشه. خب این برای عیار بود. حالا بیایم برای سکه امامی بریم. اول آدم اینا رو با درد و رنج داره تحلیل میکنه یکم. بعد این سکه امامی خب گذشته زیادتر داره، از سال 86 هست دیتاش. خب یه اینجا 1 داشته، این هیچ وقت 2 نشده، دوبلش هم رد کرده رو 130 هزار. ببینید تو سیمتری اصلاحش رو داده ولی ادامه روند رو داده، یعنی این اصلاح 1 سفید رو نداده، رفت چیکار کرده، اومده البته اینجا 13 میلیون بوده، الان 130 میلیون 144 شد. اینجا دقت بکنید 1 زرد داشته، 2 زرد داشته، 1 نارنجی، 2 نارنجی، 1 قرمز، 2 قرمز، 1 آبی جدید. من منتظرم 2 آبی شو بده که سیمتری هایی انداختم که یکی از سیمتری ها همین 151 میلیونه که داره بهش میرسه، که احتمالش هست که اینجا اصلاح رو بدیم. این چه سیمتری هست؟ سیمتری این 1-2 سبزه. من این رو بیارم نزدیکتر. این آدم دلش نمیره تحلیل کنه اینا رو، انقدر که آینده اقتصادی بد داره نشون میده. خب این 1-2 سبز این مینیمومش و این ماکسیمومش 268 متر. اینم سیمتری ماکسیموم 1-2 قرمز که اینو رد کردیم دیگه، این مهم نیست. الان یا باید 150 تومن استاپ بشه، من احتمال این حرکت رو میدم، بعد بره برای این اونجا احتمالا یه اصلاح بزرگتر داشته باشه که اون 1 سفید پایینمون رو پوشش بده، 2 سفیدش شه، مگه اینکه دوباره 1 جدید شه و باز بره بالا. پس سکه اگه دارید اینجا جای خوبیه واسه یه چیز، اگه نیازی ندارید به عنوان بیمه سرمایه‌تون نگه دارید، احتمالاً بریم با اونز 5200 ما آخه داریم دوبل حرکت میکنیم، هم دلارمون میره بالا هم اونز جهانی میره بالا و پدرمون رو داره در میاره از دو طرف. اینا چی شدن؟
ببینیم امروز میخواد چجوری ببنده. ای بالای اینو بزنه داو، این به نظرم میریم بالا اگه نیاد پایین. ولی اگه بیاد میتونه، ولی اینو بزنه به نظر من میریم بالا. S&P چیه؟ S&P هم اینو بزنه رفتیم بالا، وگرنه میایم پایین. ببینیم که تا ساعتی 12:30 چیزی نمونده، 10 دقیقه میخواد چه اتفاقی بیفته. این چی شد؟ یورو در جا مونده. امیدوارم این دورم نقض نکنه اصلا. این الان 1 2 3 است تا این بالا اومده پایین، همین اینجوری بره بالا ببینیم چی میشه. بیتم وایستاد اینجا، ولی خب اینم نباید زیرشو زد اینم خراب کرد. خب ببینیم چی میشه. فعلا میبینید هیچی نداریم باش ترید بزنیم، نه رو طلا داریم چیزی. طلا رو که البته گفتم کسی بخواد میتونه اینجا لانگ کنه، استاپش ولی اینجاست. ولی خب بهتر صبر بکنه، حداقل اینجا بگیره. اینجا یه ریسک و ریوارد خوب میده. برگردیم به این ورد، سکه امامی رو که دیدیم، بریم دلار آمریکای جهانخوار. نه نی رنگ تو که شدی 130 هزار تومان. داریم هی فقیرتر میشیم، دلاری داریم فقیر میشیم. خب بذاریم هفتگی. این که داره گذشته، ولی گذشته یا بیفایده است. بکن اینجا، اینو پاک کنیم. چت چی هست؟ عکس هست، عکس خنده هست. بله، یک سفید ببینید مینیموم سیمتریش اینجا بوده تو 54 5000، گفتیم میاد نیومد. دو سفید بده. ادامهش رو چیکار کرده؟ ادامهش رو یه یک زرد داده، دو زرد داده، یک نارنجی، دو نارنجی، یک آبی، دو آبی و اومده اینجا سه آبی شده. این اصلاح رو داد، ولی اندازه این دو نارنجی اصلاح نداد یا داد؟ بذاری ببینم چیکار کردیم. اینجاشو ندید. این دو نارنجی، بریم نزدیکتر ببینم کندله زد، نزده زیرش. خب اینو نزده. این بود 78 رو ندید. لامصب اینو نزد، اگه میزد خوب بود. خب هیچی، یک جدید دوباره. خب اون یک جدید باشه یعنی چی؟ اول بریم عقب رو ببینیم. ببینید این ماکسیموم سیمتری 1 2 زرد. این 1 2 زرد مینیموم سیمتریش 70,000 تومان بود که پاس شد، تموم شد. اینو پاک میکن. خب بعدش اینو داشتیم، دوبل سیمتریش بود 100,000 105,000 که بهمون حمله شد 1 2 روز بعدش و به فنا رفت. این هم این سیمتری. اینجا یه سیمتری داریم، سیمتری دوبل این 1 2 آبی که ردش کرد. اینم به دردمون نمیخوره. الان ما اینجا یه یک جدید داریم. این یک جدید میشه چی؟ میذاریمش سبز. حالا اینو پاک کنم. چرت، این چیه؟ اینم به دردمون نمیخوره. این چیه بهش 125؟ آها این 1 2 نارنجی هست. این ماکسیموم سیمتریش بوده 125 که اینم بریده و رفته بالا. پس اینو باید دوبلشو بذاریم.
قدم به قدم بریم جلو. دوبل 177,000. خدا بده برکت. حالا سیمتری مینیموم این یک سبزمون رو باید بگیریم. دیویست و 5,000. پس تارگت بعدی دلار اینه. تارگت بعدیش اینه. 200,000. 177 تا 200,000 تارگت بعدیش. بله بله. آخه ببین الان از 130 تا 200 زیاد نیست. ببین ولی وقتی اینجا بوده مثلا از 48 این دردش بیشتر بود تا اینجا. الان دردش دیگه درد رو حس کردیم دیگه. تهشه. ته دردشه دیگه، چیزی نیست. 130 بشه 100 حالا ببینیم داخلیش رو ببینیم. این که یه سره نمیتونه بره. این داخلش هم یه کاری بکنه. یه اصلاحایی بده. یکم وسطش یه استراحتی بهمون بده. اومده چیکار کرده؟ اومده این پایین یه 1-2 ساخته. دوباره 1-2 ساخته. دارم اینجا 1-2 سفید و 1-2 آبی. بعدش چی شده؟ اومده 1 قرمز ساخته. 1-2 زرد. 1 سبز. 2 سبز. اینجا 3 سبز و 2 قرمز. اوکی. خب اینجوری که شده دوباره 1-2 قرمز. این میشه 1 خودش. این بشه 1 خودش. بیایم اول اینو 1 بگیریم بعد 1-2 قرمز. چه اینجوری شد؟ اینو پاک کنیم از اول. اینو بگیریم اینجا. بگیم این 1. خب این الان اینجا میشه 2 قرمز. این میشه این 2 قرمزمون میشه. خب احتمال داره که رو 158 تومن یه اصلاحی بکنیم. بعد ادامه حرکت رو بریم برای 200,000 تومن سال بعد. یه دونه جدول داشت برنامه بودجه دوره آقای روحانی داده بود بیرون. بعدم که چیز کردن که ای وای و اینا، اون اینا رو نوشته بود. برای امسال 120 تومن گذاشته بود یا 115 تومن. برای سال بعد 180 گذاشته. میانگین این چیزی که داره میگه. امسال رو ما از 79 داشتیم تا الان. میانگینش میفته همین 115 تومنی که اونا نوشته بوده. الان سال بعد و اونا میانگین رو نوشتن 180. پس اینجا اون میانگینه برای سال بعد. بالاش رو میبینه میاد اینجا دور میزنه. یعنی از امسال تا سال بعد این چیزیه که برای دلار ما داریم. اینجوری مثلا یه همچین چیز. پس تمام برنامه ریزیتون برای سال بعد رو دلار 180 باشه. مگه اینکه میدونید این چارتا فاندی اول باید ببینیم. از فاندی اتفاقی بیفته با دنیا دوست بشیم و اینا. با دنیا نه، همون آمریکا منظورم. بعدا این ویدیو رو میبرن یه جا نشون میدن. از با دنیا دوست بش، با دنیا که نه، با اروپا و غرب بیشور دوست بشیم. اون وقت احتمال داره آقا این بیاد این سایکل رو ببنده. این 1 سفید بود اینجا، بیاد 2 اونو بده. مثلا بیاد اینجا دوباره برگرده 80 تومن. ولی دیگه زیر 80 نه دیگه. همین 80 هم بیاد ما خوشبخت میشیم. پس فعلا رو 200 حساب بکنید. اونس 5,200 دلار 180 میانگین. به اینجاها رسید. طلا و دلار دارین سیو سود بکنید که این اومد پایین. مثل این درصد زیادی هم هست اینجا یهو افتاد. میتونید یه نوسان بگیرید ولی سود که نمی‌کنید. ببینید از اینجا تا اینجا 27%. یه مثلا 1/4 پول رو میتونید دوباره برگردونید. ولی این وسط نوسان نگیرید. نمیشه نوسان گیرید. اونس هم طول میکشه تا 5,208,000 هم بشه.
اینم در نظر بگیرید. حالا این دلارم آروم بگیره، طلای داخلی آروم نمیگیره به خاطر اونس رو ما 8000 هم داریم. خب فیوچرز هم الان باز میشه 3 دقیقه دیگه. اینکه یهو افتاد، این چیکار کرد؟ اینم افتاد. اینم اینجوری دیلیشون چجوری شد؟ S&P دیلیشون هم چنگی به دل نمیزه. شبیه اوناست قراره به فنا بره. حالا با شکلش زیاد کاری نداریم و خیلی وقتی این همینجور برعکس برمیگرده میره بالا، مثل این که اصلا رفت بالا دیگه، رفتی به شکلش نداره. یا مثل همین جنگ ما. کجا بود جنگ ما؟ این کندل ببینید، این کندل قبلی، این کندل جنگ ما که صلح شد اینجوری رفت بالا. دیلی نزدک چطوره؟ اینم چنگی به دل نمیزنه ولی خوبه واسه داو. دیلیش بکنم افتضاح. اوه خیلی بد. این یه پایین دیگه میخواد انگار به اون سیمتری نرسه ول نمیکن. فردا دیتا داریم؟ نداریم فردا دیتا. همین دیتا هایی که هست دیگه، ببینیم چی میشه، هفتگیش چجوری میشه طبق همین شمارش ها رو که دارید نگاه بکنید. سیگنال ورود دیدیم ورود بکنید. خب خسته نباشید همه دوستان. پنجشنبه روزهای قبل هر سمتی باشم چه ربطی داره؟ یهو دیدین نشد. با روز که نمیتونید بگید. خب دوستان خسته نباشید. امیدوارم آخر هفته خوبی داشته باشید تا ببینیم هفته بعد چی میشه. جلسات رو همینجوری برگزار میکنیم. این هفته خیلی طول کشید. این جلسه هم از 9 شروع کردیم الان 12. جلسات هفته های دیگر رو جداگانه برگزار میکنم. بیاین سوالی بود بپرسیم، مثلا اونس و داو جونز و نزدک و اسمپی رو جدا، کریپتو رو جدا، که بشه با همدیگه صحبت بکنیم. شما هم دوستان خسته نباشید. شرمنده هفته پیش نبودم. امیدوارم که روزگار خوبی در پیش داشته باشین.